به نام خدا. دوستان سلام، در خدمتتون هستم با معرفی اولین ربات تریدر مجموعمون به اسم تریدیناتور گلد لایت. دوستان، مجموعه ما ربات تریدر زیاد کد نویسی کرده که خوشبختانه تعداد قابل توجهیش بازدهی مثبت دارن. تریدیناتور گلد لایت جز اولین کد نویسی های رباتمون هستش که با توجه به صلاح دید جمع خدمتون ارائه میدم. نکته ای که این ربات داره، مدیریت سرمایه ربات به صورت لات سایز درصدی نیستش، به صورت عدد ثابت هستش. ما 1/10 گذاشتیم، شما میتونید تغییرش بدید. نسبت ریسک به ریوارد این ربات 1/2 هستش و اینکه فاقد تریل استاپ است. همونطور که خودتون بهتر میدونید ربات رو باید تو پوشه مخصوص خود متا تریدر قرار بدید برای بک تست گرفتن. استراتژی تستر رو میزنید، اینجا ربات انتخاب بشه. جو فرض ما طلا هستش، ربات های ما اکثرا روی طلا ترید میکنن. این ربات توی 30 دقیقه تایم فریم 30 دقیقه باید استفاده بشه. بک تست رو مشخص کردیم از 1/1/2025 الی 39/2025. من سعی میکنم حالا آخر هفته ها توی ستون سوم پیج ربات ها رو معرفی کنم و بک تست هاشون رو قرار بدم. الان بک تست 9 ماهه قرار میدم، برای هفته آینده انشالله اون ربات پیشرفته تر از این لایت هست، پلاس اسمش، تریدیناتور گلد پلاس، اون رو قرار میدم با امکاناتش رو. بعد دیگه بک تست های ماهیانه و 6 ماهه هم سعی میکنم براتون قرار بدم. ربات رو استارت میکنیم و منتظر میشیم که دیتا دانلود بشه و شروع بکنه به بک تست گرفتن. همونطور که میبینید نسبت 1/2 هستش ریسک به ریوارد ربات و طبق نسبتی که داره پوزیشن باز میشه، حالا یا استاپ میخوره یا تارگت میخوره و به کار خودش ادامه میده. این ربات به درد چه کسانی میخوره؟ نکته سوالی هستش که خیلی باید از خودتون بپرسید و از ما بپرسید و بهش توجه کنید. این ربات به درد اشخاصی میخوره که آشنایی به این فضا دارن، فضای متا تریدر، فضای ترید، فضای فارکس و کار کردن تو این فضا چند سال، میدونن حالا چجوری باید از اکسپرت استفاده کرد، اصلا تو چه پوشه ای از متا تریدر گذاشت و اینکه تسلط کامل به مباحث مدیریت سرمایه، مباحث روانشناختی و هر چیزی که مربوط به این موارد باشه باید داشته باشن. من نمیگم حالا آشنا باشن، خدمتتون عرض کردم تسلط داشته باشن. چون ببینید استفاده از ربات زمانی که شما تسلط به مباحث روانشناسی نداشته باشید، باعث اگر ربات سودده هم باشه باعث ضرر شما میشه. چون شما یه جایی بالا خیلی به ربات اعتماد میکنید و سرمایه زیادی رو درگیر میکنید و خدای نکرده اگه ضرر ببینید ما هم ناراحت میشیم. منتهای مراتب اگر تسلط داشته باشید به مباحث روانشناسی میدونید که باید 1% قابل توجهی رو شما در ماه یا در سال از ربات توقع داشته باشید و از این جهت زیاد متضرر نمیشید. من برای اینکه سریعتر ربات به اون بازدهی بک تست 9 ماهش برسه اسکیپ تو رو میزنم. سعی میکنم اون کلیپارم زیاد طولانی نکنم، از 5-6 دقیقه بیشتر نشه. حالا این چون اولین ربات بود توضیحات زیاد دادم، 5-6 دقیقه شاید بیشتر بشه. منتهای مراتب بقیه کلیپ ها رو سعی میکنم حالا تو ستون سوم این اینستاگرام آخرین ستون قرار میدم، زیاد نه حجمش بالاتر بره نه زمانش بالاتر بره که مشکلی براتون پیش نیاد. گراف رو ببینید، گراف به صورت تکنیکالی داره میره بالا. اگه شما اینجا مقاومت یا حمایت قرار بدید
دقیقا مشخص هستش که مقاومت رو داره میشکنه و سمت بالا میره. کماکان منتظریم که ربات کارش بک تستش توی 9 ماهه تموم بشه، آمار مربوطه رو ببینیم و از خدمتتون مرخص بشیم. دوستان من بازم تاکید میکنم این ربات به درد کسی که به من پیام بده بگه من این رباتو کدوم فولدر باید بذارم اصلا نمیخوره. حتما باید آشنایی داشته باشید با مسئله ترید و متا تریدر و این مسائل. خب میریم قسمت گزارشات استراتژی تستر که سرمایه اولی ما $10,000 بوده، توتال نت پروفیت ما $5,112 هست، یعنی 50% بازدهی توی 9 ماه داشته که شما ماکسیمال درآمدش هم 10.35 میبینید که یه درآمد خیلی خوبه و میتونید برای پراپ هم استفاده کنید. من زیاد حالا نمیخوام صحبتامو طولانی کنم و تایم زیادی ببره. این ربات رو داشته باشید، این کلیپ رو داشته باشید، ببینید، نظراتتون رو بگید. انشالله برای کلیپ های بعدی ربات های دیگه هم خدمتتون معرفی میکنم. شاد و موفق و پیروز و سربلند باشید. خدا نگهدار.